تولیپا دمتر، لاله دمتر. تمپلز آف دمتر، معابد دمتر. لاف دمتر، قانون دمتر. دمتر آستروید، سیارک دمتر. دمتر آرکیتایپ، کهن الگوی دمتر. دمتر به معنای الهه کشاورزی، زراعت، باروری. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما عزیزان. چله تموز یا چله تابستان یکی از جشن‌های کهن ایران است که از اول تیر ماه تا 10 مرداد ماه برگزار می شود و با بلندترین روز سال مرتبط است، زمانی که خورشید به بیشترین ارتفاع خود به آسمان می رسد. این جشن به ایزد تیشتر، خدای باران و کشاورزی وابسته است و نمادی از تقدیر از خورشید و نیروهای طبیعی برای حاصلخیزی زمین و رشد محصولات است. مردم با برگزاری این آیین‌ها درخواست برکت و بارش برای فصل تابستان می‌کردند. واژه تموز در فارسی به معنای تابستان و گرمای سوزان است و به عنوان نماد خورشید، کشاورزی و حاصلخیزی شناخته می شود. در افسانه‌ها تموز به عنوان خدایی که از مرگ برمیگردد نماد تولد دوباره و چرخه‌های طبیعی است. از جشن‌های مرتبط با چله تموز جشن نیلوفر یا تیرگان است که همزمان با شکوفایی گل نیلوفر برگزار می شود. همچنین در یزد نیز زرتشتیان جشنی در 12 تا 16 مرداد برگزار می کنند که به پایان چله تموز و تغییرات فصلی مرتبط است. چله تموز بازتاب دهنده ارتباط عمیق مردم با طبیعت و تغییرات فصلی است. زمستان فصل سکون و خواب زمین است، جایی که رشد طبیعت متوقف می شود. در دل این سکون امید به بازگشت بهار و تولد دوباره زمین نهفته است. اما به راستی در یونان باستان کدام الهه به عنوان الهه زراعت و کشاورزی شناخته می شود؟ افسانه دمتر. دمتر یکی از 12 خدای المپ و دختر کرونوس و رئا است. کرونوس برای جلوگیری از این پیشگویی که فرزندانش اون را سرنگون خواهند کرد، بعد از تولد فرزندانش آنها را یکی یکی می‌بلعید. رئا آخرین فرزندش زئوس را باردار بود. حیله اندیشید. پس از تولد زئوس برای نجات جان او سنگی را با پارچه پیچید و به جای نوزاد به کرونوس داد. کرونوس سنگ را بلعید. زئوس در خفا بزرگ شد و برای نجات جان خواهران و برادران خودش اقدام کرد. معجونی را به کرونوس خوراند و کرونوس فرزندان بلعیده شده را بالا آورد. پس از رهایی پوسایدون، هادس، هرا، هستیا و دمتر از شکم کرونوس توسط زئوس، دمتر به مقام ایزدبانویی کشاورزی و حاصلخیزی رسید و نقش محوری در حفظ نظم طبیعت و چرخه زندگی داشت. دمتر به طور رسمی همسری نداشت، اما با زئوس و پوسایدون روابط عاشقانه‌ای برقرار کرده بود. و اما فرزندان دمتر، پرسفونه از زئوس، ملکه جهان زیرین و نماد چرخی فصلها. پرسفونه در حالی که در مزرعه گل جمع آوری می‌کرد، توسط هادس، خدای جهان زیرین ربوده شد. دمتر که دخترش را گم کرده بود، به سرگردانی در زمین پرداخت و از غم جدایی زمین خشک و بیباران شد. این اتفاق باعث مرگ گیاهان شد و جهان در آستانه نابودی قرار گرفت. زئوس برای نجات جهان مجبور به میانجیگری شد. هادس پذیرفت که پرسفونه را به مادرش بازگرداند، اما چون پرسفونه در جهان زیرین از دانه‌های انار خورده بود، باید هر ساله 6 ماه را در جهان مردگان می‌گذراند. توافقی بین دمتر و هادس اتفاق افتاد و اینکه دمتر بتونه چند ماهی را کنار مادرش باشد. این توافق باعث شد دمتر دوباره زمین را حاصلخیز کند و چرخه فصلها، بهار و زمستان شکل بگیرد. دیگر فرزند دمتر، پلوتوس، خدای ثروت و باروری است که گویند پدرش یاسیون است.
ولی زئوس یاسیون را به دلیل حسادت کشت. دمتر مورد توجه پوسایدن نیز قرار گرفت. پوسایدن که عاشق دمتر بود به دنبال او رفت، اما دمتر برای فرار از او خود را به شکل یک مادیان درآورد. پوسایدن نیز برای فریب او خود را به شکل یک اسب نر درآورد و با او درآمیخت. از این اتحاد 2 فرزند به دنیا آمدند. آریون اسب شگفت انگیز و نامیرا که توانایی سخن گفتن داشت و در جنگ‌های اساطیری نقش مهمی ایفا کرد، و دیسپوینه ایزدبانویی که به عنوان نماد حاصلخیزی و مراقبت از زمین شناخته می شود. دمتر نماد حاصلخیزی، عدالت و نظم طبیعی است. داستان‌های او بر چرخه زندگی، مرگ و رستاخیز تاکید دارند و نشان دهنده اهمیت کشاورزی و طبیعت در فرهنگ یونان باستان هستند. او همچنین به عنوان معلم بشر در کشاورزی و نگهبان عدالت در برابر بی احترامی به طبیعت شناخته می شود. دمتر به تریپتولوموس علم کشاورزی آموخت و او را به سراسر جهان فرستاد تا کشاورزی را به انسانها بیاموزد. دمتر با هورای ایزدان فصول ارتباط نزدیکی داشت. هورای شامل 3 خواهر بودند که هر یک نمادی از فصلها بودند و مسئول حفظ نظم طبیعی و چرخه فصول بودند. دمتر به ویژه با هورای بهار همکاری می‌کرد، زیرا بازگشت بهار نماد زندگی نوین و شکوفایی گیاهان بود. در اساطیر روم دمتر به نام سرس، الهه کشاورزی، نامیده می شود. از جمله نمادهای دمتر گندم که نشان دهنده محصول اصلی یونان باستان و نماد باروری و فراوانی است، کورنوکوپیا که به عنوان شاخ فراوانی شناخته می شود و نماد فراوانی و تغذیه است و امروزه در سفره‌های تانکسگیوینگ به چشم می‌خورد. دمتر علاوه بر اینکه الهه کشاورزی و زراعت شناخته میشه، به عنوان الهه باروری نیز مطرح است و به عنوان یک مادر سرگشته که به دنبال دخترش می‌گردد و روابط نزدیک و عاشقانه با دخترش دارد، در اسطوره‌ها مطرح است. کاربرد واژه دمتر در اپونیم‌ها و اصطلاحات علمی. باستان شناسی. معابد دمتر. 1. معبد دمتر در دره آگرینجنتو که به حدود 480 سال قبل از میلاد مسیح باز می‌کرد. این معبد نمونه جالب از معماری و فاقد ستون‌های بیرونی میباشد. ساختار آن شامل یک سلاح ساده و یک اتاق جلو با 2 ستون میباشد. بخش‌هایی از پایه، دیوارهای بیرونی سلاح و دیوار بین سلاح هنوز باقی مانده است و در کلیسای قرون وسطایی سن باجیو ادغام شده است. مجراهای آب به شکل سر شیر از این معبد در موزه باستانشناسی این شهر نگهداری می‌شود. این معبد بخشی از یک محوطه مقدس بود که شامل محراب‌های کوچک گرد و یک چاه مقدس می‌شد. باستانشناسان در این محل ظروف آیینی مرتبط با پرستش پرسفونه و بقایای تندیس‌های احتمالاً مرتبط به دمتر را کشف کردند. 2. معبد دمتر در ناکسوس یونان در روستای سانگری مربوط به قرن 6 قبل از میلاد. این معبد محل پرستش دمتر، پرسفونه و آپولو بوده و در قرن 6 میلادی بخشی از آن به کلیسای مسیحی تبدیل شد. این معبد ترکیبی از تاریخ، معماری و طبیعت است و برای علاقه‌مندان بازدیدهای باستانشناسی این معبد یکی از جاذبه‌های بسیار زیبا میباشد. گیاه شناسی. لاله دمتر. لاله دمتر یک گیاه چند ساله پیازی است که ارتفاع آن حدود 60 سانتی متر است. این گل دارای برگ‌های خاکستری سبز و گل‌های تک گلبرگ به شکل جامی شکل است که به رنگ بنفش می باشد. این گونه از گل‌ها به دلیل رنگ جذاب و شکل زیبای گل‌هایش مورد توجه علاقه‌مندان به گل و گیاه قرار گرفته است. لاله دمتر مانند انواع لاله‌های دیگر در فصل بهار شکوفا می شود و به عنوان یک گل زینتی برای فضای باغ‌ها و اماکن سرسبز مناسب می باشد. مهندسی. قانون دمتر. Law of Demeter. قانون دمتر که به اختصار LOD شناخته میشه
یا قانون حداقل دانش در رشته مهندسی نرم افزار و برنامه‌نویسی شیگرا کاربرد دارد. این قانون به عنوان یک اصل طراحی نرم افزار استفاده می شود و هدف آن کاهش وابستگی بین بخش‌های مختلف یک برنامه و افزایش قابلیت نگهداری و انعطاف پذیری کد است. این قانون در سال 1987 توسط ایان هولند و همکارانش در پروژه دمتر در دانشگاه نورث ایسترن یونیورسیتی مطرح شد. نام این قانون از ایزدبانوی کشاورزی یونان دمتر گرفته شده است که نماد رشد تدریجی و مراقبت دقیق است. این نام به این دلیل انتخاب شد که فلسفه قانون LOD بر رشد نرم افزار به جای ساخت سریع و بدون برنامه‌ریزی تاکید دارد. قانون دمتر میگوید هر کلاس یا شی در برنامه فقط باید با اشیایی که مستقیما با آن مرتبط هستند کار کند و نباید به ساختار داخلی اشیای دیگر دسترسی داشته باشد. به عبارت ساده فقط با دوستانت صحبت کن، نه با غریبه‌ها و یا با دوستانت. این قانون باعث می شود وابستگی بین بخش‌های مختلف برنامه کم شود و تغییرات در یک قسمت تأثیر کمتری روی قسمت‌های دیگر بگذارد. مزیت اصلی این قانون کاهش پیچیدگی و افزایش قابلیت نگهداری کد است. وقتی هر بخش فقط با بخش‌های مرتبط خود کار کند، کد ساده‌تر و خطای کمتری دارد. این موضوع به ویژه در برنامه‌های بزرگ و پیچیده مانند سیستم‌های بانکی یا برنامه‌های موبایل که نیاز به توسعه و نگهداری بلند مدت دارد کاربرد دارد. نجوم سیارک دمتر 1108. دمتر 1108 یک سیارک کوچک است که در کمربندی سیارک‌ها بین مریخ و مشتری قرار دارد. این سیارک در سال 1929 توسط اخترشناس آلمانی کارل راینموند کشف شد و قطر آن حدود 27 کیلومتر است. سطح دمتر بسیار تیره است و نور کمی را بازتاب می‌دهد. لازم به ذکر است سیارک دیگری به نام سرس وجود دارد که بزرگترین سیارک در کمربندی سیارکی و سامانه خورشیدی است و نخستین سیارک کشف شده است که در اول ژانویه 1801 توسط ژوزف پیازی کشف شد و قطری معادل 945 کیلومتر دارد. از آنجا که دمتر معادل یونانی نام سرس است، یونانی ها مجبور شدند از دو شکل متفاوت نوشتاری برای تشخیص و تفریق این دو جرم آسمانی استفاده کنند. روانشناسی کهن الگوی دمتر. دمتر کهن الگوی مادری و باروری در اساطیر یونان باستان است. نماد غریزه مادری و مراقبت و تغذیه است. او مادر قلات و مادر پرسفونه می باشد. تلاش های او برای بازگرداندن دخترش از دنیای زیرین و رنج های فراوانی که در این مسیر برد نشان دهنده این عشق و مسئله حمایتگری می باشد. زنانی که این کهن الگو در آنها قوی است اغلب به مادر شدن و حمایت از دیگران تمایل دارند. این کهن الگو می تواند در نقش‌هایی مانند مادر، تغذیه کننده و مراقب ظاهر شود. با این حال اگر این غریزه مادری سرکوب یا ناکام شود ممکن است منجر به افسردگی یا احساس خلأ شود. دمتر همچنین می‌تواند جنبه‌های منفی داشته باشد مانند کنترلگری بیش از حد یا وابسته کردن دیگران به خود. زنانی که با این کهن الگو همانندسازی می‌کنند ممکن است در نگفتن به دیگران مشکل داشته باشند و خود را قربانی نیازهای دیگران بدانند. رشد روانی زن دمتری شامل یادگیری مراقبت از خود، ایجاد مرزهای سالم و پذیرش این است که نمی‌تواند همه را راضی نگه دارد. در کل کهن الگوی دمتر نماد قدرت مادری، مراقبت و رشد است. اما نیاز به تعادل بین مراقبت از دیگران و مراقبت از خود دارد تا از افسردگی و احساس قربانی بودن جلوگیری شود. کهن الگوی دمتر در دوران کودکی با عروسک‌های خود بازی می‌کند و نقش مادری را به زیبایی ایفا می‌کند. او یک مراقب است، یک عاشق. دمتر
پیشرو در کشاورزی ارگانیک. دمتر در صنعت و تجارت. دمتر قدیمی ترین و معتبرترین انجمن کشاورزی ارگانیک است که در سال 1924 در آلمان تأسیس شد. این سازمان یک سازمان جهانی است. این برند به عنوان پیشرو در کشاورزی بیودینامیک بالاترین استانداردهای کیفی را در تولید محصولات ارگانیک ارائه می‌دهد و تأثیر مثبت بر محیط زیست دارد. دمتر با همکاری بیش از 6500 کشاورز در 36 کشور به حفظ محیط زیست و تولید غذاهای سالم و پایدار متعهد است. محصولات دمتر شامل طیف گسترده‌ای از مواد غذایی مانند شکلات‌های بیودینامیک، محصولات لبنی، غلات، میوه‌ها، سبزیجات و نوشیدنی هاست. دمتر از روش‌های کلی‌نگر استفاده می‌کند که خاک، گیاهان، حیوانات و انسان‌ها را به عنوان یک سیستم زنده در نظر می‌گیرد. گواهی دمتر فراتر از استانداردهای ارگانیک اتحادیه اروپا است و شامل ممنوعیت استفاده از مواد شیمیایی، حفظ تنوع زیستی و ایجاد چرخه‌های خودپایدار میباشد. روشی که دمتر در سراسر دنیا پیاده می‌کند به افزایش حاصلخیزی خاک، جذب کربن، کاهش تغییرات آب و هوایی کمک می‌کند. کاربرد افسانه دمتر در اتاق درمان. 1. مشاوره پیش از ازدواج. شخصیت دختری که دارای کهن‌الگوی دمتری می باشد، ازدواج را به خاطر داشتن فرزند می پسندد. او فقط صرفاً ازدواج را از این جهت انتخاب می کند که مادر شود. بارداری برای آنها بسیار زیباست. بعضاً شوهرهایشان نیز مانند یکی از فرزندانشان می باشد. با همان سبک و سیاق و روش همیشگی با اون ارتباط برقرار میکنن و رفتار میکنن. برای زنی که تحت نفوذ کهن‌الگوی دمتر است، امیال و کردار جنسی اهمیت چندانی ندارد و غالباً امیال جنسی قوی ندارند. شخصیتی صمیمی، مهربان و زنانه و بیش از حد آغوشگر و مهربانی دارد. در نظر آنها امیال جنسی برای زاد و ولد است، نه برای کامجویی و لذت. برای کسی که دارای کهن‌الگوی دمتر می باشد، جدا شدن از فرزندانش امری بسیار سخت و غیر ممکن است. در مسئله جدا شدن از فرزندان میتونه آسیب‌های بسیاری به این زنان وارد کنه. 2. پیوند زراعت و فرهنگ و کاربرد آن در روانشناسی اجتماعی. واژه کالچر به 2 مفهوم زراعت، کشت و پرورش و فرهنگ، باورها و آداب اشاره دارد. در اتاق درمان، درمانگر با درک فرهنگ مراجع مانند باورها، نقش‌های جنسیتی، سنت‌ها و تابوها می‌تواند به او کمک کند تا تعارضات درونی یا بین نسلی خود را حل کند. برای مثال، در خانواده‌هایی که تقسیم کار بر اساس جنسیت وجود دارد، نوجوانان ممکن است با سنت‌ها درگیر شوند. درمانگر با شناخت این الگوها می‌تواند راه‌حل‌هایی را ارائه دهد که هم به فرهنگ خانواده احترام گذاشته شود و هم نیازهای فردی مراجع برآورده شود. کتاب دمتر و پرسفونه، درس‌هایی از یک اسطوره، نوشته تامارا آقا جعفر، یک تحلیل عمیق از اسطوره یونانی دمتر و پرسفونه ارائه می‌دهد که هم از منظر روانشناسی تحلیلی و هم فرهنگی به این داستان کهن می‌پردازد. نویسنده با استفاده از نظریه‌های کارل یونگ، نمادها و کهن‌الگوهای موجود در این اسطوره را مورد بررسی قرار می‌دهد و به درک روابط مادر دختر، رشد شخصی و تحول روانی کمک می‌کند و به عنوان نمادی از چرخه زندگی، مرگ و تولد دوباره تفسیر می‌شود و درس‌هایی را برای زندگی مدرن ارائه می‌دهد. کتاب به نقش زنان در اسطوره و چگونگی بازتاب آن در ساختارهای قدرت و جنسیت در فرهنگ‌های مختلف می‌پردازد. دمتر به عنوان نماد قدرت مادرانه و پرسفونه به عنوان نماد انتقال از دخترانگی به زنانگی موضوعاتی هستند که در فرهنگ‌های مختلف به شکل‌های متفاوتی تعریف شدند. این کتاب برای کسانی که علاقه‌مند به رشته روانشناسی و مطالعات بین فرهنگی هستند میتونه بسیار جذاب و آموزنده باشد. این یک کتاب بین رشته است. 3. دمتر و مفاهیم
فمینیستی. ماری دوگاند در مقاله خود با عنوان سرود هومریک به دمتر و فمینیسم به بررسی ارتباط بین افسانه دمتر و مفاهیم فمینیستی می‌پردازد. او بر این باور است که دمتر نه تنها یک افسانه اساطیری است، بلکه بازتابی از ساختارهای اجتماعی و جنسیتی دوران باستان است که در آن زنان نقش محوری در کشاورزی و مراقبت از خانواده دارند و تعادل بین طبیعت و جامعه به عهده آنهاست. او در این کتاب به تحلیل مسائل فمینیستی می‌پردازد و نشان می‌دهد مفاهیمی مانند مادری، قدرت زنانگی، مقاومت در برابر ظلم می‌تواند از طریق بازخوانی چنین اسطوره‌هایی تقویت شود. 4. روانشناسی ویژه زنانه، فلسفه مراقبتی. کارول کلیگان روانشناس و فمینیست آمریکایی است که به دلیل نظریه‌اش درباره اخلاق مراقبت ethics of care مطرح و مشهور است. او در کتاب خود با صدایی متفاوت in a different voice استدلال می‌کند که زنان اغلب بر اساس اخلاق مراقبت و روابط بین فردی تصمیم گیری می‌کنند، در حالی که مردان بیشتر بر پایه اخلاق عدالت و قوانین جهانی عمل می‌کنند. کار او تأثیر عمیقی بر روانشناسی، مطالعات جنسیت و فلسفه اخلاق گذاشته است. گلیگان معتقد است که داستان روبوده شدن پرسفونه و بازگشت او به مادرش نمادی از اهمیت روابط و مراقبت است که در تقابل با مدل‌های مردانه رشد، استقلال و فردیت قرار دارد. گلیگان بر روابط اجتماعی و مسئولیت‌های مراقبتی تاکید دارد و به مراجع کمک می‌کند تا در پذیرش ارتباطات معنادار و ایجاد تعادل بین مراقبت از خود و دیگران موفق شود. این رویکرد به درمانگر امکان می‌دهد تا مراجع را در مواجهه با تعارضات کار و خانواده یا مسئولیت‌های مراقبتی مانند مراقبت از فرد بیمار یاری کند. هدف این است که مراجع از سوگیری‌های جنسیتی فاصله گیرد، هویت خود را بدون ترس از قضاوت باز تعریف کند و بین نیازهای شخصی و مسئولیت‌های اجتماعی تعادل برقرار سازد. این روش به ویژه در مدیریت اضطراب، تنهایی و تعارضات خانوادگی مؤثر است. گلیگان رشد فردی را از طریق جدایی‌های طبیعی مانند رفتن فرزند از خانه و بازگشت‌های تجدید نظر شده، پذیرش تغییر تفسیر می‌کند. درمانگر می‌تواند از این مفهوم برای کمک به مراجع در گذر از مراحل چالش برانگیز زندگی مانند طلاق یا نوجوانی فرزند استفاده کند. راهکارهای مانند تمرین مراقبت از خود، تشکیل گروه‌های پشتیبانی و آموزش کمک طلبی، بازنگری در زندگی از منظر روابط به مراجع کمک می‌کنه تا هویت خود را باز تعریف کند. 5. سندرم آشیانه خالی. سندرم آشیانه خالی اصطلاحی است که برای تجربه نوعی حس اندوه و تنهایی به کار برده میشه. وقتی که فرزندان به قصد زندگی مستقل و یا ورود به دانشگاه خانه را ترک میکنن و پدر مادر از رفتن فرزندانشان دچار غم و ناراحتی میشن. مفهوم سندرم آشیانه خالی اولین بار در سال 1914 توسط نویسنده دوروتی کنفیلد معرفی شد و در دهه 1970 به عنوان گروهی از علائم از جمله افسردگی، تنهایی و احساس پایین بودن عزت نفس در میان مادرانی که فرزند آخرشان اخیراً از خانه و خانواده خارج شده است شناسایی و محبوب شد. زنان از نوع دمتر زمانی که فرزندانشان بزرگ شده و خانه را ترک می‌کنند شدیدتر از سایر مادران سندرم آشیانه خالی را تجربه می‌کنند. یافته‌های علمی حاکی از این مسئله است که مادرانی که فوق‌العاده درگیر فرزندانشون هستند و وقت زیادی رو به اونها اختصاص میدن، هنگامی که فرزندانشون ازدواج کنن و محیط خونه رو ترک کنن، دانشگاه برن یا مهاجرت کنن، از اونجایی که این مادران نقش مادری خود رو از دست دادن بیش از مادران دیگه غمگین میشن. بسیار عالی. تا افسانه دیگر، تا درودی دیگر، بدرود.